سلام به دوستای خوبم توی تجربه ورزش. خیلی خوشحالیم بعد از چند مدت که نبودیم جوسی‌ها شروع کردیم سری جدیدشو و افتخار داریم که یکی از نگیم بهترین بدنساز تاریخ ایران، یکی از بهترین بدنسازهای تاریخ ایران افتخار داده اومده تو برنامه خودش، استاد علی تبریزی عزیز. سلام میکنم خدمتتون، امیدوارم خوب باشید. خیلی خوشحالم که تو برنامه‌تون هستم. زنده باشین. خیلی ممنونیم استاد تشریف آوردین و افتخار دادیم واقعا. خیلی لحظات خوبیه که کنارتونیم. آقای تبریزی هم بگم بدنشون کات، یعنی اصلا رگ و ریشه و اینا رو همه الان فکر کنم شما که البته مرتبتون خیلی بالاست، سنگین وزنه کشوری که با اختلاف اول میشین، بعد اونور آسیایی و جهانی هم دیگه دوباره یه چهارمین اوورالیه هم فکر کنم میاریم. خدمتتون هست کنم که برای خودم فقط ورزش میکنم و رژیم دارم، اصلا قصد حضور یا برگشت به مسابقات رو ندارم، چون در زمان خودم به اون چیزی که میخواستم رسیدم. همین برای من همین کافی بود. راجب خودتون صحبت کردیم. من یه سوالی بپرسم. یه چند وقت پیش بود فکر کنم یه سری افراد نزدیکای آقایون خیلی حرفای زشتی زدن راجب شما که آقا علی تبریزی اسطوره ایران نیست، اسطوره قطره. اینو اگه میشه برای ما باز کنین، اصلا چی شد؟ قرارداد فکر کنم 5 سال رفتیم برای تیم ملی بدنسازی قطر مسابقه دادین و خیلی حالا این کسی بخواد نقد کنه شما رو فکر کنم این صحبتو کنه. ببینید، کسانی که این حرف رو میزنن یا اطلاع ندارن، از روی عدم آگاهیشون هست، یا غرض ورزی دارن. چون کسی که منطقی باشه و موضوع رو درست پیگیری کنه و بدون مطلع باشه میدونه که اینجوری نبوده. من زمانی که رفتم برای قطر مسابقه دادم، ما اصلا چیزی به نام فدراسیون بدنسازی و پرورش اندام نداشتیم. زیر نظر فدراسیون وزنه‌برداری کار میکردیم. در اون مقطع ما خودمون باید پول میدادیم برای مسابقات، هزینه‌مون رو خودمون میدادیم، هزینه هتل، خورد و خوراک، عیاب و ذهاب، رفت و آمد، همه چی رو خودمون بعد پرداخت میکردیم و این کارم میکردیم و گاهن یه مسابقه رو میرفتیم 2 سال نمیرفتیم و در اون مرحله آخرم که دیگه متاسفانه دیگه من این تصمیم گرفتم که دیگه از ایران مسابقه ندم، که البته دیگه مسابقه هم نبود. زمانی بود که ما رفتیم مسابقه بدیم، بعد آماده شدیم که بریم مسابقه بدیم، نتونستیم بریم. پولامون که فدراسیون وزنه‌برداری گرفته بود به ما بر نگردون. یعنی حالا اون مبالغی هم که پرداخت کرده بودیم ورزشکار رو به حساب وزنه‌برداری ریخته بودیم، هیچ کدومش بر نگشت و تا حدودی ما سرخورده شده بودیم تو این ورزش. چون بچه‌های اون دوران همه میدونن. من شخصا رفتم فدراسیون وزنه‌برداری که صحبت کنم. البته آقای مرادی که الان هم از دوستان من هستن، همچنین آقای دارابریایی از دوستان عزیز من هستن. در اون مقطع خب آقای دارابریایی باشون صحبت کردم، اینا گفتن که ما برای شما واقعا برنامه خاصی نداریم. اگر تقاضا داری از قطر که تو رو میخواند که به عنوان یه اتلت یا ورزشکار میتونی بری، ما هیچ برنامه خاصی برای شما نداریم. منم از ایشون تشکر کردم که اینقدر با صراحت و منطقی منو توضیح دادن و قانع کردم و منم رفتم مسابقه دادم برای 3 سال و نیم. زمانی که فدراسیون ایران تشکیل شد، خب من هنوز 1 سال اونجا قرارداد داشتم ولی تقاضایی از سمت ایران نداشتم، تا اینکه به محضی که از سمت وزارت ورزش و سیر از دوستان من که حالا فدراسیونم زیر مجموعی از اونها بود، از من خواهش که نخواستن که من برگردم، با کمال میل پذیرفتم و 1 سال و نیم قرارداد رو هم که 5 ساله بود کنسل کردم و به ایران اومدم. کلی ضرر زیان متقبل شدم که عددش اصلا با هیچ چیز غیر قابل جبرانیش که برای من جبرانش نکردم، انتظار جبران کردنش هم نداشتم و دوباره برگشتم برای ایران. با افتخار اومدم مدال طلای آسیا اوورالی، طلای جهان اوورالی جهان رو گرفتم و دوباره افتخار آفرینی کردم برای کشورم. اون افرادی که چنین حرفی رو میزنن اونا قطعا کسانی هستن که غرض ورزی تیم هایی هستن که میخوان این کار رو انجام بدن که ذهنیت دوستان و مردم رو خراب کنن. بله، پس یعنی شما قرارداد مالیتون با قطر رو کنسل کردین، 1 سال و نیم هم ازش مونده بود. برگشتین اومدین برای تیم بدون ملی رضایت قطر برگشتم.
تمام طلبایمون اونجا موندش، حسابای بانکیم بلوکه شد و نتونستم برداشت کنم. ولی با همه این حرفا اون چیزی که من گذشت کردم در اون موقع اومدم، هیچ کس توان و جرأت گذشتن از چنین مبالغی رو نداره. همین الان کسی بخواد این کارا رو بکنه. ولی من برای کشورم و برای مردم این کارو کردم، برگشتم و 2 مرتبه اومدم تیم ملی و افتخار آفرینی کردم. برگردیم به عقب باز این کارا رو میکنی؟ قطعاً. ولی یادتون باشه اون افرادی که میگن تبریزی قطریه رفته برای عرب و مسابقه داده، اونا افراد ناآگاهی هستن. با اون مسابقه دادن ما اون موقع اصلا قهرمان جهان نداشتیم. ایرانی که بتونه غیر از آقای محسن یزدانی که اول جهان شد، ما فقط ایشون رو سال 1999 داشتیم که قهرمان جهان شدن. بعد از اون دیگه ما هیچ کس رو نداشتیم. با مدال هایی که من گرفتم، با اون سر و صدایی که در اون موقع در دنیا رو افتاد و به خصوص در ایران، یکی از عوامل و انگیزه هایی که ایجاد شد فدراسیون بدنسازی جدا بشه همین موضوع بود که باعث شد که رئیس سازمان ورزش که در اون موقع آقای مهرعلی زاده بود متوجه شده بودن که به هر حال بدنسازی چنین استعدادهایی داره که در دنیا اول بشن و بهترین بدن دنیا هم انتخاب بشن. و اونجا یکی از به قول معروف سکانس هایی که کلید خورده بود همین بود که شون دیده بودن و متوجه شده بودن و تاثیرگذار بود در روند تفکیک فدراسیون. به مسابقات آسیایی و جهانی خب به طب قهرمانیاش هم دارین، اوورالیاش هم دارین. الان فرقش با آسیایی و جهانی الان چیه؟ بچه‌ها الان رفتن مسابقات آسیایی، تبریک هم میگیم به قهرمانامون. چقدر فرق داره با الان؟ ببینید اون موقع در طول سال یه دونه مسابقه آسیایی بود، یه دونه جهانی بود. اونم به این دلیل که فدراسیون‌های متعددی فعالیت نمی‌کردن. بود یکی دو تا فدراسیون دیگه بود که الان هم هستن ولی فعالیت آنچنانی نداشتن. و IFBB فعالیت میکرد و NPC بیشتر در منطقه امریکای شمالی فعالیت داره، ولی IFBB خب بین المللیه دیگه، فعالیت بین المللی داره و همه کشورها درش تقریبا عضویت دارن. و سالی 2 بار یه مسابقه آسیایی بود، یه دونه جهانی، و تمام این شرکت کننده ها ورزشکاران در طول سال جمع می شدن در آسیا برای مسابقه آسیایی شرکت کنن و هر قاره انتخاب می شدن و می رفتن همه برای جهانی. واقعا مسابقات جهانی در اون سالها از مصر المپیا سنگین تر بود. چرا؟ تعداد شرکت کننده ها زیاد بود و همه بدنهای خوب و کسانی که میخواستن دیده بشن توی یه دسته وزنی، مثلا توی دسته 90 کیلو 60 نفر 65 نفر ورزشکار رو میخواستن اینا تفکیکشون ورزشکار جهانی ها، نه در حد استان کشور، سنگین وزن خوب رو که همه قهرمان بودن که اومده بودن اونجا در سطح جهانی بودن، اینا رو بخوان انتخاب کنن تو اینا 5 نفر 6 نفر رو، واقعا کار سختی بود. خیلی وقتا کسانی حذف میشدن که من خودم وقتی اینا رو نگاهشون میکردم قبل از مسابقه دادم، واقعا خودم ازشون وحشت داشتم که با اینا بخوام رقابت کنم. ولی مسابقات فرقش اینه که در اون موقع تمام این افراد در یک مسابقه شرکت میکردن، الان تقسیم شدن در مسابقات فدراسیون های متعدد و در ایونت های متعدد به اسم جهانی که اصلا جهانی نیست. اینا یک ایونته، یک تورنمنته. مسابقات جهانی نیستش که همه میگن ما رفتیم مسابقات جهانی شرکت کردیم، مگه ما چند تا مسابقات جهانی داریم؟ اینا همش ایونته، یه تورنمنته که میرن شرکت میکنن لقب جهانی به خودشون بیارن. یه سوالی رو ما آماده کردیم، این قسمت برنامه‌های خودتون و تیم ملی رو بذاریم کنار، ما بینش یه آکولات من باز کنم. آقا هادی چوپان یا درک لانسفورد، ما هممون رو عکس و فیلم ها اومدیم داوری کردیم، هممونم 99.9% گفتن هادی چوپان باید قهرمان میشد، اما شما هم کارشناسین، هم تو مس المپیای 2023 حضور داشتین تو سالن، شما بگین آقا واقعا منطقی هادی یا درک و بگین باید به کی میدادن؟ ببینید جدای از مسائل فنی بودن که خب ما هممون ارق هموطنی داریم و آقای چوپان رو بهشون ارق داریم به عنوان هموطنمون، به عنوان کسی که افتخار آفرینی میکنه، خب همه جا پشت ایشون هستیم. اما به لحاظ فنی اگر بخوایم صحبت کنیم، پکیج آقای چوپان کاملتر بود، ولی درک لانسفورد در بعضی فیگوراش مثلا پشتش و اینا واقعا بهتر بود، پهلوش
خوب بود. هادی از جلو خیلی خوب بود، وقتی از جلو می ایستاد خیلی خوب بود. ولی موضوعی که یه مقدار اتفاق افتاد، اتفاقاتی حالا رقم خورد یا یه مقداری ایشون کیفیت بدنش یه مقداری اومد پایین. من روز مقدماتی هم به هادی آقا گفتم که بدن یه مقدار آب داره، اگر میخوای برای فینال واقعا بدون چون و چرا اول بشی باید یه مقدار خوشتر کنی بدن تو، و این کارم کرد. روز فینال خیلی خوشتر شد، باسنش و کمرش اینا کم آب داشت، خیلی خوشتر شد، خوب شد، ولی پکیجش واقعا کاملتر بود. اما یه مقدار استرس گرفته بودش، ایشونو استرس گرفته بود. من فکر میکنم کورتیزولی شده بود بدنش، برای همین یه مقداری کارش سخت شد. ولی در نهایت من خودم شخصا، چون همه چی به 2 تا فیگور پشت و اینا نیستش دیگه، بالاخره جنگندگی اون شومن بودنه و اینکه بتونه پکیج کاملتری بدی، هادی بهتر بود توی نمای روبرو. ولی از وقتی که در مجموع اینا فیگور گرفتن، دریک لانسفورد جلو بود. در نظر خودتون فنی دریک بود ببینین یا هادی؟ من خودم به نگاه خودم رو بخواین، من هادی رو بیشتر دوستش داشتم بدنش رو، چون دریک لانسفورد پختگی نداشت بدنش. اون تمریناتی که هادی میکنه، شلاقی تمرین میکنه، بدنش خشکه، بدنش کاتای دیپ عمیق داره، اینا ندارن، هیچ کدومشون ندارن، چون تمرینات خوبی انجام لانسفورد هم نداره اون کات عمیق هادی. نه اصلا اون پیچیدگی عضلات بدن هادی رو ندارن. چرا؟ چون هادی تمرینات خوبی انجام میده، تمریناتش سنگینه، این متمایزش کرده. شاید به لحاظ فیزیکی دریک لانسفورد از آناتومیک از هادی بهتر باشه، دستای پرتری داشته باشه، یک بدن کاملتر و بدن بهتری داشته باشه برای مستر المپیا، ولی الان در حال حاضر هادی از اون بهتره. ولی به لحاظ آناتومیکی ممکنه دریک از اون یه بدن آناتومیکی بهتری داشته باشه. اگر بتونه مثل هادی تمرین کنه، بتونه واقعا جنگنده باشه، میتونه خطر خیلی بزرگی باشه برای هادی، چون هم جوونه هم آناتومی خیلی خوبی داره. اینو دیگه استاد تبریزی میگن باشه. کارشناس و قهرمان و پیشکس، همه چی تموم پرورشندان. واقعا میگن به نظر من خودشون هم اونجا حضور داشتن، مسابقه رو نزدیک دیدن و میگن هادی بهتر از دریک بود. خیلی جالب بود. آقا بهروز تابانی هم جواز مس المپیا رو گرفت. راجع بهروز بگیم و این صحبت که واقعا جز 5 تا میاد اگه امسال بیاد. آقای تابانی اینم یکی از اون افرادیه که از اون استعدادهایی که خیلی آناتومی عالی داره. یعنی اگر انشالله ایشون که حالا میاد که دیگه به جمع مس المپیا اضافه شد، خیلی مستعده. خیلی ایشونو من زمانی که اوورال شد، بهروز تابانی ضمن یکی از اوورال‌های واقعی زمانی که اون فدراسیون اصلی آیفی بود و همه در یک مسابقه شرکت میکردن، اوورال شد. روز 16 اگه شون بله، تو اسپانیا اوورال شد. اون موقع اون موقع همه بودن دیگه. اون اوورالیش واقعی بود واقعا. و یه بدن شیشتون که به لحاظ آناتومیکی خیلی خوبه، خیلی بدن کاملی داره. بهروزم 1-2 سال دیگه زمان میبره که بتونه یه بدن شیشتون داشته باشه، به شرط اینکه واقعا توی تمریناتش کم نذاره. یعنی چند سال زمان میبره؟ 1-2 سال دیگه ایشون بدنش کامل میشه به نظر من. هنوز یه مقدار رو ناحیه پا باید کار کنه، ولی وقتی که شونش و دستش رو میبینیم و طول پاهاشو، طول پا خیلی مهمه، طول پاشو که میبینیم و دستاشو، فرم دستاشو، شونش رو میبینیم، واقعا یکی از آناتومیایی هستش که جون میده برای مستر المپیا، برای سنگین وزن. ایشون اگر تمرینات سنگین داشته باشه، تمرینات طاقت فرسایی مثل هادی چوپان تمرین کنه، 2 سال دیگه مستر المپیاست. استاد یعنی اینقدر تمرین تاثیر داره؟ خیلی. یعنی من سوالمو اینطور بپرسم، تغذیه است، حالا بحث‌های داروییه و بحث تمرین، کدومش مهمتره؟ کسی که در اون سطح هست به لحاظ دارویی مکمل، تغذیه، اینا همه رو دارن، مربیاشون همه تو اون سطح هستن، آگاهی دارن، اما اون چیزی که باید بار بیاد از اون بکشنش بیرون با اون تمرین است. اگر من بخوام یه امتیاز بدم، اگه بخوام بگم یه نفر یکی که واقعا هیچ کس نمیتونه شکستش بده، بیگرمیه. بیگرمی تمرین نمیکنه، همش با ماشینا نیمه تمرینات نیمه انجام میده،
هیچ با فری ویت کار نمیکنه، وزن آزاده رو، دامنه حرکاتش کوتاست. اگر بیگ رمی و تمرینات سنگین انجام بده، تمریناتی مثل هادی چوپان انجام بده، هیچ کس نمیتونه شکستش بده، چون اون آناتومی داره که مثل بهروز سبک اونه. آناتومیش خیلی خوبه، طول دستاش، طول پاهاش، کشیدگی بدنش و بالانس نیمه بالا با پایین رو همه رو کامل داره. عضلاتش کامله. بیگ رمی تمرین نمیکنه. مرتب هر موقع که شما تمریناتشو برید نگاه کنید، دقت کنید، تمرینات دوره اواخر آماده سازیشو که نگاه میکنید، همش با ماشینا، با حرکات نیمه، با وزنهای معمولی باید وزنه بزنن، سنگین وزنا باید واقعا تو مصر المپیا وزنهای سنگین، تکرارهای بالا، طاقت فرسا باید تمرین کنن. اصلا نباید 3 تا تکرار رو بشمارن به نظر من، کسی که میخواد بدن بسازه. همه اینا عدد و ارقام و اینا هیچ کدوم من قبول ندارم. من مرتضی اویسی تمرین میداد، شاگرداشو خیلی سفت و سخت میدم، خیلیا انتقاد میکنن آقا دیگه انقدر فشارم لازم نیست از این صحبتایی که هستش. پس شما نظرتون اینه که واقعا باید اصلا شمارش آقا 4 تا 12 تا 4 تا 15 تا اینا بره کنار؟ ببینید اصلا اعداد و ارقام مطرح نیست. من فشار آوردن مربی رو قبول ندارم. ورزشکار باید خودش بخواد. اصلا هنی رامبو اصلا باور نمیکنه که هادی چوپان اینجوری ورزش میکنه، اصلا بهش نمیگه این کارو رو بکن. هادی خودش انجام میده، خودش میخواد که انجام میده. متوجه شدین؟ اصلا مربی نمیتونه القا کنه که تو باید این کارو بکنی. ورزشکار باید خودش بخواد، ورزش کنه، تمرین کنه، تمرینات سنگین انجام بده تا نتیجه بگیره. بعدم این بهش میگن فیل، این حسیه. تا جایی که میتونی باید وزنت رو سنگین کنی، تا جایی که میتونی تکرار باید بزنی. غیر از این همش اعداد و ارقامی که میگیم اینا همش برای روی کاغذه، من قبولشون ندارم. شما خودتون زمان خودتون سنگین تمرین میکردین؟ من نه، چون من مفصلای من و مچه دست من اگه نگاه کنید من خیلی مفاصل ظریفی دارم. تا پاسخگوی تمرینات وزنهای خیلی سنگین نبود، ولی به نوبه خودم مثلا اسکاتایی که میزدم، پرس پایی که میزدم، تا جایی که میتونستم تا در حد توان خودم سنگین کار میکردم. باید کسی تا جایی که میتونه سنگین بزنه، در حدی که توانشه، بتونه انجام بده، آسیب نبینه، تکنیک رو رعایت کنه، نه اونقدر وزن رو سنگین بزنه که نتونیم تکنیک رو رعایت کنیم و آسیب ببینیم. سنگین کار کردن یعنی در حدی که بتونی تکرارتو تا جایی که میتونی بزنی با تکنیک صحیح. راجع به مربیگری و بحث مباحث مربیگری ازتون پرسیدیم. آقا مربیای تیم ملی رو الان شما میشناسین کیان برای آسیایی رفتن؟ آقای نوترکی فکر کنم، آقای مهدوی، آقای مهدوی روشن ضمیره، فکر کنم آقای کنگلو هم باشه اگه اشتباه نکنم. مربی تیم ملی میتونه کمک کنه به بچه‌ها اصلا؟ چون تو 10 روز 15 روز اصلا 1 ماه بالا سر تیم باشه، این اکثرا مربیای خودشون هستن. نه، واقعیت رو اگه بخواین نه، مربی تیم ملی نمیتونه. اگه کسی بیاد توی 20 روز 15 روز بخوان یه بدن رو بسازنش، نه، مگر اینکه یه بدنی کار کرده باشه در حد 15 روز 20 روز کار داشته باشه که اون آیتمای آخر رو بهش بگن چیکار کنن، راهنمایی کنن، یه مقدار روش نظارت داشته باشن، فورس بذارن روش، فشار بزنن روش، اون کارا رو ازش بخوان انجام بده، نظم و انضباط روزهای آخر رو بهش بدن تا برسه اگه عقب باشه. ولی اینکه بخوای یه بدن رو بسازی، یه بدن سالها زمان میبره و وقتی که میرسه یه بدن به آمادگی میرسه، باز اون همون به آمادگی میرسه باز 6 ماه زمان میخواد تا یه بدن مسابقه‌ای بشه. ولی بدنی که باز آماده هستش، باز 3 ماه 2 ماه زمان نیاز داره که واقعا برای مسابقه آماده بشه. ولی اینا که توی 15 روز 20 روزه اصلا بدن هیچ تأثیری نمیذاره. زمانی که من خودم عضو هیئت رئیسه فدراسیون بودم، سرمربی تیم ملی بودم، اصلا اون رقم قبول نداشتم. اصلا اردو گذاشتن معنی نمیده جز اینکه بچه‌ها اذیت بشن، نظم و انضباط غذاشون به هم بخوره، خوابشون، تمریناتشون. بچه‌ها باید تا روز آخر تو خونه خودشون تمرین کنن، تغذیه کنن، انتخاب بشن، پاشن بیان مسابقهشون رو بدن. اینکه میگن بعضیا شاید برن خب درست برنامه‌شون رو اجرا نکنن، نه، چنین چیزی نمیشه. اون ورزشکاری که نظم داشته، بدنش رو آماده کرده، اومده انتخابی تیم ملی وایستاده، یا خودش بوده یا مربی داشته دیگه، اومده به اون مرحله رسیده دیگه، اونو میخوام بدنش دست مربی تیم ملی چه کارش کنه؟
البته من بگم و تمام این مربیایی که گفتین همه دوستان عزیز من هستن، هم در سطح خود منن، از هم دوره های منن، برای همشون احترام قائلم. نه اینکه بگم اینا نمیتونن کاری بکنن، اصول کارو میگم. اینا واقعا اینا که دارن تلاش خودشون رو میکنن، اصلا شخص مد نظر من نیست. اون اصول برنامه‌ریزی رو ما داریم در مورد صحبت میکنیم، نه در مورد شخص مربی. الان پس به نظرتون چرا ما اردو میذاریم؟ به خاطری که بخوان یه بیلان کاری بدن دیگه. من زمانی که بودم من اصلا مخالف بودم، اصلا دلیل نداره. من خودم زمانی که مسابقه میدادم، وقتی میخواستم بیام از مشهد بیام تهران، اون موقع که قبل از اینکه بیام مشهد بودم، تمام بدنم میریخت، از بین میرفت، صفر میشدم. همینه دیگه. بچه‌ها اکثر تیم و اعضای تیم ملی از شهرستانن دیگه. وقتی میان اصلا اینا خسته میشن. بعد شما اینو یادتون نره، تو شهرستانا تغذیه بهتری دارن، آرامش و آسایش بهتری دارن. اینا که میان تهران اصلا همه چیشون به هم میریزه. تو این ترافیکا، رفت و آمدا، مربی آشنا نیست با بدنشون، یه چیزی رو میگه، مربی خودشون یه چیزی رو میگه، خودش یه کار رو میدونه که باید با بدنش آشناس انجام بده، گیج میشن. البته که بچهای ما میرن همشون نتیجه خوبی میگیرن میان. اینم از اون نژاد و ژن خوب بچهای ماست، اون جنم خودشونه. ولی در نهایت با احترام برای همه مربیای عزیزمون، اصلا کاری بهشون ندارم، ولی برنامه‌ریزی این صحیح نیستش. و به نظرتون معیار مربیگری تیم ملی چی باید باشه؟ بگن آقا هر کی بیشتر شاگرد داشت بیاد، یا نه بگن افراد با تجربه‌ای که ورزشکارا حرفشون رو بخونن اونا انتخاب بشن؟ بدونید توی بدنسازی مربی در روزهای آخر که کاری برای ورزشکار نمیتونه انجام بده. خب یا اینکه ما بگیم که مثلا بدنش به تیم میخواد یکی که بیاد روز آخر هر چی شاگرد داشت، یه عده میان شاگردای دیگران رو میگیرن یا شاگردای آماده رو میگیرن، میارن اسمشون رو میدن، میگن اینا بچهای من هستن، بچهای تیم ما هستن و برای خودشون رزومه درست میکنن. اینا از این کارا الان خیلی زیاد من میبینم. قدیم بوده، الان هم مسئله قدیم بوده که نه مثل الان خیلی باب شده دیگه. و ورزشکار آماده رو تو مسابقات جمع میکنن، بهشون شماره میدن، تماس میگیرن، اونم میخواد حمایت اینو داشته باشه، میان میگن این ورزشکار من. اصلا اینا رو، این ملاک خوبی نیستش. ببینین مربی باید یک وجهه داشته باشه. مربی تیم ملی یا سرمربی تیم ملی باید کسی باشه که وجهه داشته باشه. باید یک کسی باشه که اون ورزشکار وزنه داشته باشه، حرف شنوی داشته باشه، بتونه نظم بده به اون تیم که میخواد اعزام بشه، بتونه مدیریت کنه تیمو، بتونه مشکلات ورزشکار رو بفهمه، کمکش کنه، بهش انگیزه بده، انرژی بده، روان درمانیش کنه، شارژ روحیش کنه. و از همه مهمتر وقتی که روی سر یه تیم وایمیسه کوچش میکنه، واقعا وجهه‌ای داشته باشه که کشورهای دیگه بشناسنش، مسئولین فدراسیون بشناسنش، داورا بشناسنش، تاثیرگذار باشه. این میشه مربی مطرح. شما اصلا امکان نداره توی فوتبال یه مربی که مثلا هیچ رزومه‌ای نداره، همین الان بیان بگن این چون خیلی توی اینترنت، توی سوشال مدیا خیلی مطرح شده، این دیگه شاگرد زیاد داره، اینو بذاریمش به عنوان مربی تیم ملی فوتبال. اصلا چنین چیزی نداریم ما. توی این سالهای اخیر اصلا همه چیز جابجا شده، همه چیز از دست خارج شده. چرا؟ چون به فدراسیون کسانی که هستن نمیتونن درست تصمیم گیری کنن. چرا؟ چون این کاره نیستن. چرا؟ چون تخصص ندارن. چرا؟ چون از خود خانواده بدنسازی نیستن. بدنسازایی که هستن تو فدراسیون چرا اونا نمیان هم فکری بدن؟ بالاخره اگر بخوان خیلی صحبت‌های خودشون رو بکنن، بخوان خیلی نقطه نظرات خودشون رو القا کنن، نیستن. باید بگن بله چشم، حتما هر چی که بهشون القا میشه انجام بدن. بعدم تو کمیته ها من کاری ندارم. کمیته ها کار اجرایی که باید بهشون برنامه میدن انجام بدن. ما در رأس سگانه فدراسیون صحبت داریم، رئیس فدراسیون، نایب رئیس، دبیر. بقیه که کاری نیستن که. بله. افرادی که گفتین هیچ کدوم بدنساز نیستن. استاد خیلی کوتاه دلیلش رو بگیم بهمون، چرا نمیرین سر تامین تیم ملی؟ معمولا باب تو همه رشته‌های ورزشی پیشکسوتاشون میرن سر میزنن به تیم‌ها قبل مسابقات آسیایی و جهانی، ولی شما نمیری. من اول از همه که خب باید اینا رو اعلام کنن، بگن مثلا همچین تاریخ‌های ما اردو داریم، ما هم بدونیم اینا رو تو درون
اطلاع رسانیشون درون سازمانی خودشونه. من اطلاع ندارم اصلا که اردوها کی هست، کجا هست، وگرنه با افتخار دوست دارم، خوشحالم میشم برم به بچه‌ها سر بزنم، ببینمشون، خدا قوت بهشون بگیم، ولی مطلع نبودم واقعا که کی اردو هست، کجا هست، وگرنه حتما این کارو میکردم. خیلی هم عالی. یعنی رابطتون با اعضایی که حالا مدیر سازمان تیم‌های ملی و بقیه دوستان هم خوبه؟ یعنی ببینین ما اختلاف نظر توی کار شاید داشته باشیم یا یک سری مسائل مشکلات شخصی خودمون رو اگه داریم، ولی اصلا قاطی کار نباید. آقای اوورال تولدتون مبارک. پسر 20 ساله به باشید. به به مرسی، به. ترسیدم جا. آره یه دفعه، آره منم تولدتون مبارک باشه. خیلی ممنونم، خیلی لطف کردین، چه جالب. آره آقا عدد سرم تیرم گذاشتین گذاشتن. آقا کامران، یعنی به همون 3 تا اوورالیتون تو جام من نظرم اینه از 10 بشمونیم. یه پایین. تاجم روش گذاشتم. بله دیگه خیلی 10 خوبه. تا اوورالی. قربونتون برم. یا آرزو بکنم ازتون هم لطفا بفرمایید که برای بچه‌های فرانسه چه آرزو. سورپرایز قشنگی، مرسی واقعا لطف کردین. من البته تولدم الان نیستش دیگه، 24 تیره که پارسالم شما بله زحمت بله کشید نفرمایید، باشگاه تشریف بله. آوردین، تولد برای من انتشارش دادیم. زنده باشین، زنده خیلی باشین. ممنونم ازتون. امسالم که خیلی جالب شد، ولی به دلیل اینکه فکر کنم این کارو کردن چون داریم وارد بله، محرم هفته میشیم دیگه دیگه. خیلی تو ممنونم محرم، ازتون. آرزوم اینه که واقعا آرزوی شخصی نیستش، آرزوم اینه که اتفاقات خوب برای همه مردم کشورمون بیفته، از همه مهمتر معیشتشون خوب بشه و مردم ایران به آرامش داشته باشن، از لحاظ معیشتی، کاری، کسب و کار و خانواده هاشون وضعیت خوبی داشته باشن. زنده باشین. ممنونیم، ان شاءالله 120 سالشن. قربونتون برم. 9 8 7 6 5 4 3 2 1. خیلی ممنون، مرسی، خیلی لطف کردین. متشکرم، واقعا سپاسگزارم. 120 ساله. خیلی هم خوش سلیقه این شما. مرسی. ممنونیم ازتون. کامران باقری عزیزم دست شرط نکنه، زحمت کشید. آقا واقعا امیدواریم، واقعا میگم اینو 120 سال سایتون بالا سر ورزش، سایتون بالا سر ما، سایتون بالا سر خانواده باشه. استاد من خیلی سوال آماده کردم. آقای تبریزی هم یه جوریه برنامه‌شون که همه میخوام براش تولد بگیرم، ما هم پیش دستی کردیم و برای اینکه برسم به برنامه‌های دیگه من دوست دارم آقا همه سوالا رو بپرسم، کوتاه بریم جلو. مربی شما رو معمولا کسی نمیدونه کیه، یا نگفتین یا اشاره نشده بهش؟ من کسی که واقعا همیشه گفتم، کسی که واقعا در رشد من کمک کرد و باعث شکوفایی من شد، مرحوم استاد یزدان راد بودن. ایشون کسی بود که من رو شاید کشف کرد یا شکوفا کرد. آقای یزدان راد بود. در اون مقطعی که ایشون منو دید، هنوز ابتدایی بود که داشتم وارد مراحل کشوری شده بودم. وقتی که منو کشف کرد، استعدادم رو دید، خیلی بهم انگیزه داد. یعنی اون موقع هم آقای یزدان راد واقعا یه ستاره بود، یه فوق ستاره بود. من آرزوم بود که ایشون از نزدیک ببینمش یا باهاش بتونم عکس بگیرم. وقتی که ایشون منو دید و منو با هم صحبت کرد، بهم انگیزه داد و به من فهمون که من میتونم چه جایگاهی در این ورزش داشته باشم. وقتی که با اون به اصطلاح آب و تاب عضلات منو تشریح میکرد برای دیگران، آناتومی منو، من به خود باوری رسیدم و این باعث شد که من خیلی جدی بگیرم این قضیه رو. بعد از اونم در بحث کوچینگ من، برادرم ایشون خیلی کمک کردن، حسن آقای تبریزی، به من که واقعا همه جا همراه من بودن و خیلی کمک کردن. بله. و آقای یزدان راد عزیزم گفتین روشون شاد باشه. روشون شاد، واقعا خیلی بهشون بد شد. حالا چیزی که من یادمه چه اون بحث انتخابات که یه رأی آوردیشون، یه رأی هم نیاورد، گفت خدا رو شکر رأی ندادم به من، که الان همه میگن ما بهتون یه رأی دادیم و خیلی تلخ تموم شد. فکر کنم آخرش بد تموم شد برایشون. باشه که این کسانی که با یزدان این کار کردن حتما نتیجهش رو ببینن، نتیجه عملکردشون رو ببینن، چون ایشون کسی بود که به معنای واقعی اسطوره این ورزش بود، زحمت میکشید برای این ورزش. کسی که این فدراسیون که فعلی که همه سر کارن، برای خودشون تشکیلات و سازمان‌هایی رو زیر مجموعه درست کردن، بنیادش رو ایشون گذاشت، زحمت کشید، از لوگوی
فدراسیون گرفته تا چارت اداری و سیستمش و نوشتن آیین‌نامه ورزشی این فدراسیون آقای یزدان نوشت. خیلی زحمت کشید، روحش شاد. همیشه از انسان‌ها یک یاد خوب میمونه و اونم که هر کس که اسم یزدان رو میشنوه و ایشون رو میشناسه میگه روحش شاد، واقعا انسان شریفی بود. منم همینجا به روحش سلام میدم و همیشه ایشون رو استاد خودم میدونم. زنده باشین. آقای تبریزی شاگرد نمیگیرین دیگه؟ من نه واقعا. چرا آقا؟ به دو تا دلیل. راحت بگین. آره من خیلی آدم راحتیم اصلا، چون دلیل نداره که بخوام مسائل رو نگم. به دو تا دلیل. یکی این که با تمام احترام به اون دوستانی که با من هنوز در ارتباط هستن و حق این رو میدونن، اون ارزش این که یک کسی به یک شخصی یک کلمه یاد بده، یه لغتی رو یاد بده یا یه حرکتی، کوچکترین حرکت رو یاد بده، براش جایگاه خاصشون رو همیشه براش ارزش قائلن، اونم برای من قائلن، ازشون همیشه سپاسگزارم. بچه‌ها قدر نشناسن و متاسفانه فراموشکار و خیلی هم فراموشکار نیستن، خودشون رو به فراموشی میزنن، فراموش میکنن که چه کسانی کمکشون کردن از چه جایگاهی به کجا برسن. من الان که از آقای یزدان تعریف کردم، نه اینکه الان نیستش ایشون، چون متاسفانه تو ایران مد شده وقتی که طرف دیگه نیست قدرش رو میدونم. من زمانی هم که آقای یزدان بود همیشه ازش تقدیر میکردم و همیشه میگفتم من در ورزشم به هر جای رسیدم ایشون باعثش شده، روحش شاد. ولی بچه‌ها این شهامت رو ندارن. خیلی از ورزشکارایی که چه با من بودن برخورد شده آقا؟ برخوردی نشده. نه مثلا همین آره دیدم، بله نمونه‌هاشو دیدم مثلا دیگه. حالا اسم نبریم ولی بگین چه اتفاق بدی خیلی افتاد مثلا که... وقتی که اینا من شخصا کمکشون کردم، اومدن به عضویت تیم ملی در اومدن، اصلا اومدن تو کشوری مطرح شدن، به عضویت تیم ملی در اومدن، خط خورد قبل از اینکه انتخاب بشن تو انتخابی خط خوردن. ما اومدیم 2 مرتبه برای اینا، نه اینکه من بخوام به عنوان شاگرد خودم کسی بودن که اصلا شاگرد منم نبودن، اینا رو آوردیم 2 مرتبه بازبینی رفتن. تو این بازبینی 2 مرتبه کمیته فنی دقت کرده، بررسی کرده، دیدن اینا بهترن، رفتن آسیا. توی آسیا هم حمایتشون کردیم به خاطر کشورمون رفتیم پاش وایسادیم، حقشون رو گرفتیم، کمکشون کردیم، قهرمان آسیا هم شدن. بعد که اومدن فراموش کردن اینا رو، یعنی رفتن پشت سر ما حرفایی هم زدن. آدم‌ها اینجوری زیادن، یا بهشون میشه گفت نون به نرخ روزخور، یا بعد بهشون بگی دیگه روباه صفت دیگه. من البته اصلا هیچ انتظاری ندارم از هیچ کس، ولی این که من مربیگری نمی‌کنم 2 تا دلیل داشت. یکی اینه و یکی دیگه‌ش هم که واقعا وقتشو ندارم، انقدر مشغول کارا و بیزنس خودم شدم که دیگه اصلا وقت مربیگری ندارم و دیگه نمیتونم متاسفانه روی این قضیه فوکس کنم و بخوام وقت بذارم. اون تعداد انگشت شماری که دوستان خودم هستن گاهی وقتا کمکشون میکنم. و شنیدیم که زمان خودتون گرون قیمت ترین مربی بودین. خب به طبع اون زمان باید همینطور میبود دیگه، چون من یهویی اومدم یه کاری کردم که لولم کسی که هنوز جهانی رو باور نداشت که بتونه تو مسابقات جهانی شرکت کنه، من رفتم بالاترین سطحش رو فتح کردم، رفتم مدال اوورالی جهان آوردم. خب باید به همین طورم باید باشه. الان مثلا کسی نمیتونه با هانی رامبود بره به راحتی مذاکره کنه، بعد بدونه که با چه مربی میخواد کاری کنه، یا با هر کدوم آقای میلوس مثلا مربی بسیار خوبیه. بله مربی آقای تابانی مربی بسیار خوبیه، با تجربه است، کاربلده، آدم صبوریه. اینا خیلی مهمه. استاد فرق این مربی خارجی با ایرانی‌ها چیه؟ ببینید مربیای خارجی واقعا به صورت علمی و اکادمیک و تجربی کنار همدیگه میرن جلو. مثلا خود میلوس سارسف هم قهرمانی رو تجربه کرده، خیلی تجربیات ارزنده داره، هم اومده به صورت علمی اینقدر مطالعات کرده، همین الان هم آپدیت و داره به روز داره کارش انجام میده، هم داوری میدونه، هم مسائل فنی رو میدونه، هم کوچینگ رو میدونه. مربیگری چون تغذیه هست، دارو هست، کوچینگ کردن هست، خدمت رو عرض کنم که علم فیزیک و حرکات هست، صبر و حوصله داشتن هست
به لحاظ روانی بتونی شاگردت رو تأمینش کنی، اینا همه هستش دیگه. میگن دوزشون زیاده، دوز داروشون آقا این حقیقت همه داره. حرفه‌ای‌ها اینطورین. اگر دوز دارویی بالا نباشه دیگه من خب دیگه تای بدنسازی هم دیگه خودم دیگه، من کسی که نمیتونه به من چیز غیر از این بگه، چون کوله‌باری از تجربیات دارم، تمام مراحل دیدم رفتم. تا یک سطحی تغذیه بدن مکمل داروهای معمولی جوابگوه، بعدش دیگه کسی که میخواد در سطح مثل المپیا این باشه که بدن مرتبا تو فرم باشه، شارپ باشه، تریدی باشه، بخواد دیده بشه، باید با دوزای مصرف دارویی بالا بره. ولی اصولی اگر همینطوری دیمی و همینطوری ناگاهانه برن جلو، قطعا آسیب میبینن. دیدیم که خیلی این اتفاق براشون افتاده. باید واقعا اصولی باشه. و شما با خیلی از بچهای مثل المپیا، حالا مسابقه من عکساشو نگاه میکردم، این آقای کمال عبدالسلام شما بردینش تو بحرین، خدا رحمتشون، فکر کنم آقای بیت الله عباسپور هم تو اون مسابقه اوورالیا بودن، شما بردینشون. بله. رفت قهرمان مثل المپیا، سومی دومی همین چند سال پیش، ادامه دادن اینا دیگه. بله. شما دیگه ول کردی. آقای کمال عبدالسلام 1 سال از من بزرگتره، بله، ولی بسیار سخت کوشه. باورتون نمیشه تمرینایی که کمال میکنه، زمانی که من با هم تمرین میکردیم واقعا من کم می آوردم. تو تمرین بسیار سخت کوشه، یعنی باید تا ته کیفیت اول تمرینش با انتهای تمرینش یکیه. خیلی سخت تمرین میکنه، خیلی جدیه، خیلی نظم و انضباط داره، نظام غذاییش خیلی بالاست، خیلی نظم و انضباط بالایی داره. بدنسازی نظم میخواد، دیسیپلین میخواد. کسی که درست به موقع بخوابه، تغذیه‌شو درست انجام بده، تمرینشو درست انجام بده، مکملاشو داروشو به موقع و صحیح استفاده کنه در سطح استاندارد، قطعا نتیجه میگیره. اصلا سن و سال مطرح نیست. این که گفتم 1 سال از من بالاتره، یعنی که همین الان ببینین بدنش مثل یه بزرگسالانه، مثل کسانی که تو مثل المپیا هستن دارن الان مسابقه میدن، اصلا بدنش یه ریزه پوستش شل نشده، یه ریزه از اون شارپ بودن و تریدی بودن عضلاتش کم نشده. همینطوره. چرا؟ چون نظم و انضباط داره، انگیزه داره. منم الان بخوام شروع کنم، واقعا در خودم ببینم همین الان بخوام برم مثل المپیا بتونم این کارو بکنم، ولی خودم واقعا یکی اینکه انگیزه‌شو ندارم، نمیخوام، وگرنه به لحاظ عضلانی، به لحاظ کیفیت و شارپ بودن بدنم هیچی کم ندارم. ذره پوست بدنم شل نشده، عضلاتم سر جای خودشه. البته که یک آسیبدگی در زانوی چپم دارم و شونه چپم، شونم خیلی خوب شده ولی زانوم هنوز اذیتم میکنه. ولی کسی اراده کنه، من همین کیفیت بدنم الان تو این سطح نگه داشتم، بخوام اراده کنم میتونم ببرمش تو اون سطح، ولی خودم نمیخوام. پس بچه‌ها میتونن این کارو بکنن، واقعا میتونن در این سطح بدن خودشون رو حفظ کنن یا بتونن سالهای سال مسابقه بدن. آقا پوستتون که خیلی نازک شده، رگاتون هم همه زده بیرون، ما فکر کنم یه صورت هم ریخته. نه باور کنید، نه هیچ مسابقه خیلی سفت و سخت رژیمه. خب خیلی جدی الان برنامه رژیمتون رو میشه بگین؟ من رژیم لو کارب، کربوهیدرات پایین استفاده میکنم، شوگر اصلا، شکر اصلا استفاده نمیکنم، فت اصلا ندارم و یه مکملای. چی میخورین از صبح؟ من صبح که بلند میشم یه آتمیل میخورم با چند تا تخم مرغ و به جای قندشو قند رژیمی میزنم، ساکاروز میزنم. بعد یه دونه میوه دارم، بعد ساعت 11 وعده سبک دارم، حالا های پروتئینه، یعنی بیشتر پروتئین بالاست. میشه بگین بعد سبکش هم مثلا آره یه جوجه میخورم و سالاد میخورم، جوجه و سالاد مصرف میکنم. اگه صبح تمرین کنم، بعد تمرینم یه شیک دارم. بعد دوباره ناهارم رو سعی میکنم حتما گوشت قرمز باشه، استیکی باشه یا مثلا کباب برگی باشه با سالاد و یه مقدار کربوهیدرات، مثلا در حد 8 قاشق 10 قاشق برنج یا سیب زمینی باشه همراه سالاد. دوباره بعد از ظهر یه وعده سبک دارم، یا اونم پروتئین بالاست که مثلا یا بوقلمونه یا مرغ یا گوشت قرمزه. بعد 2 مرتبه اگه بعد از ظهر تمرین باشه شیکم و بعد از ظهر میخورم. و شامم که بیشتر همین غذای پروتئین بالا با سالاده. و مکمل چی استفاده میکنی؟ مکمل هیچی جز یه اومگا، خدمتتون عرض کنم که یه وی، و خدمتتون عرض کنم که یه HDA و یه پروهورمون محرک تستوسترون.
اینو استفاده میکنم. خیلی فکر میکنن استروید استفاده میکنم، ولی به دلیل اینکه من عضلاتم حجم خودش رو داشته، الان فقط به اون غذا رو میخواد. من زمانی هم که مسابقه میدادم، من تست دوپینگ میدادم، اصلا اووردوز نمیکردم استفاده از استرویدا رو. واقعا آقا با تست دوپینگ قهرمان جهان واقعا من تست دوپینگ میدادم. ببینین اون موقع اگر که وقتی که میخواست تیم ملی بره، دیگه همه خود بچه‌ها که دیگه همه میدونن دیگه، تیم ملی که میخواست بره، آقای پول شو که نایب رئیس فدراسیون جهانی بود، نایب رئیس آسیا بود دیگه، ایشون نامه میزد که حتما باید ورزشکاراتون تست دوپینگشون رو شما بگیرین، برای ما ارسال کنین. اگر تست دوپینگ نداشتن میتونن بیان یعنی حضور پیدا کنن برای مسابقه. چطور آقا؟ خب بدنسازی که میدونیم همیشه دارو هست. خب برای همین هم خیلی حذف میشدن. من همیشه تست دوپینگ دادم. من یه بار تست دوپینگ من در اومد، یه بار، اونم به اشتباه به من چیزی دادم، که چیزی رو به من دادن که تو مکمل استروید داشت. استروید استفاده میکردم ولی میدونستم که باید قطعش کنم، چه مقدار استفاده کنم که و چجوری تمرین کنم که بدنم دفع بشه. هر دفعه بدون اینکه ذره دلم به لرزه میرفتم تست میدادم. یعنی من توی وزن کشی، تو قرعه کشی یه بار تست میدادم، نه که حالا از من قرعه مینداختن، توی 3 نفر اول یه بار تست میگرفتن، توی مقدماتی فینالم ببخشید توی 6 نفر یا 5 نفر اول، 3 نفر اولم همیشه تست میدادن. من در یه مسابقه مثلا سال مسابقات جهانی بحرین، خب همه بودن دیگه که از ایران هم رفتیم مسابقه دادیم، اومدم چون من طارق فرسانی رو که بحرینی بود بردمش، اعتراض کردن، گفتن از این تست دوپینگ بعد همین الان باید تست دوپینگ بگیرین، چون تو رقیب من بحرینی بود. خود رئیس فدراسیون بحرین وایستاد پای کار تا از من تست دوپینگ بگیرن. خب تست دوپینگ هم دادم، هیچ مشکلی هم نداشتم. اگر قرار بود تستم در بیاد، بعد اونجا من تستم در می اومد، اوورال هم شدم. هیچ کس نتونست کاری بکنه. خیلی هم روی من زوم کردن که منو بندازنم که طارق فرسانی بیاد اول بشه و اوورالی هم به تبع اون مثلا از بین بره، ولی هیچ کس نتونست کاری بکنه. چرا؟ چون تست دوپینگ نداشتم. همینطور سالهای گذشته‌ش هم همینطور، قبلش هم همینطور. آقا شده بود تا حالا توی یه مسابقه آبگیرتون رو خراب کنین؟ بله، سال 2005 مسابقاتی که من با کمال عبدالسلام توی قطر، یه مسابقاتی بود به نام قطر کلاسی، مسابقات حرفه‌ای بود. واقعا مثلا پرمستر المپیا بود، در سطح اینجوری بود، همه از همه جا می اومدن، قهرمانای سنگین وزن خوب شرکت میکردن. و بعدم چون تو کشورهای عربی کسی مسابقه بده بتونه مقام بیاره، واقعا کار خیلی سختیه، چون هم بیکلن استفاده میکنن، هم لابی میکنن، خودشون کشور خودشونه. من هر سال تو اون مسابقه کمال رو میبردمش. یه سال اومدم تو آبگیریم، یک اشتباهی کوچولو کردم و یکم عسل خوردم، عسلم تقلب بود، تمام بدنم پای مسابقه تا 1 ساعت قبل مسابقه من قهرمان بودم. یعنی لحظه‌ای که پشت استیج بودم داشتم خودم رو آماده میکردم، عسل رو خوردم، یکم هم آب خوردم، بدنم آب گرفت، کمال برنده شد. من دوم شدم، برای اولین بار به کمال اونجا باختم. یعنی یه بار من کلا به کمال باختم، 4 بار بردمش. سر اون عسله بود. بدنم آب گرفت، یه مقدار پوستم زیر پوست شکمم و اینا آب زد. کمال اول شد، من دوم، که تنها باختم بوده دیگه. همون این صحبت رو ما خیلی میبینیم، ورزشکار میاد 3 روز قبل مسابقهش عکس و فیلم میذاره، فوق العاده بدن، اصلا هرکوله، هیولاه، ولی روز مسابقه میاد میبینیم آب انداخته، اصلا این بدنه اون بدن نیست. بعضی وقتا فکر میکنیم آقا فتوشاپ کردن، بعد میریم خود ما فیلمشو میگیریم میگیم آقا 3 روز پیشت خیلی خوب بود، چرا الان اینطوری شد؟ این به نظرتون ناشی از چیه این مشکل؟ آیتمای مختلفی تو این قضیه دخیله. یکی از آیتما که خیلی مهمه، کسی بهش توجه نمیکنه، واقعا کسی بهش اصلا نمیبینه، اینا توجه نمیکنن، اون استرس هست. استرس وقتی که بدن میگیره، ورزشکار رو که بدنش خشکه، وقتی که استرس میگیره بلا فاصله کورتیزول ترشح میکنه و باعث میشه کورتیزول آب بیاره زیر پوست. کمبود آب رو اینجوری جبران میکنه بدن، آب میزنه زیر پوست و بدن رو آبدار میکنه. یکی دیگهش تخلیه بارگیری کربوهیدرات، سدیومه، که اینا مثلا بدن رو کی تخلیه کنن، کی بارگیری کنن.
کربوهیدراتشون رو، سدیم رو. و یه چیزی که متاسفانه خیلی الان دارن باش درگیرش هستن و باش دارن چالش دارن درگیرشن، همین استفاده کردن از انسولین توی بارگیری کردنه. تجربهشو ندارن، به محض که یه مقدار چند واحد انسولین میزنه بدنشون آب میگیره. به کسی هم نمیگن یا مربیشون اینا نمیگه که موضوع چی بوده. بچه ها این اشتباهات رو انجام میدن یا یه مقدار شیرینی خوردن. یه خاطره هم ازتون بگم، امیدوارم که زیاد وقت رو نگیرم. نه استفاده نمی‌کنم. مثلا مرحوم اسحاق قویدل یکی از بهترین سنگین وزن‌های ایران بود که بدن واقعا خوبی داشت، همه چیز خوب بود. اسحاق مثلا توی مسابقه جهانی ایشون پای مسابقه قهرمان اول جهان بود، پای مسابقه شکلات خورد. پای مسابقه، خدا رحمتش کنه، من خیلی مراقبش بودم، هی بهش گفتم اسحاق مراقب باشی، امسال قهرمانی طلای جهان برای تو، باید طلا رو بگیر، خواهشاً کنترل کن غذاتو، هر کاری که بهت میگم انجام بده، مراقب باش. ایشون هم قول داده بود خدا بیامرز که واقعا همه اون برنامه رو رعایت کنیم. رفتم داشتم به بچه‌ها سر میزدم، اومدم رد شدم دیدم که اسحاق رو زمین نشسته، یکم مشکوکه. خدا رحمتش کنه. رفتم یکم سرمو گرم کردیم، یهو برگشتم دیدم داره شکلات میخوره. گفتم تو دهنت چیه اسحاق؟ گفت هیچی. بلندش کردم، از دستش دیدم که پوست شکلات در اومد. تو مسابقات اون شکلاته آب داد تو بدن اسحاق زیر پوستش. ما خیلی می‌بینیم تو مسابقات بچه‌ها شیرینی میخورن که خب زمانش مهمه. مثلا بدنه فرق میکنه تا بدنه که بدنه با هم فرق میکنه. یه بدنی زود آب میگیره، تخلیه آبش خیلی سخته، دیر تخلیه میکنه، زود آب میگیره، اینا فرق میکنه. یه بدنی از خیلی راحت آب تخلیه میکنه، خیلی هم دیر آب میگیره، اینا با هم دیگه فرق میکنه. ما نباید یه مربی به همه اون روشا رو برای همه یکسان باشه، بگه همتون 1 ساعت قبل از مسابقه شکلات بخورین، سدیم مصرف کنید، بارگیریتون اینطوری باشه. همه که نمیتونه، هر بدنی یه جوره. متوجه شدیم؟ برای همین این اتفاقی باعث میشه که این اشتباهه باعث میشه که بدنها آب میگیرن. یهو میبینین یکی که با بدن خیلی خیلی خوبی رفته، 3 روز قبل از مسابقه قهرمان جهان بوده، 2 روز قبل از مسابقه خوب بوده، ولی یهو میاد دوم سوم میشه. به خاطر این اشتباههای خیلی کوچولویی که ریزکاریات که توی یه روز آخر این اتفاقات میفته. و هنر کسی داره که واقعا اون هنر واقعا شب قبل مسابقه اون کنترل روز کنه، آخر رو تحمل کنه. بله اینا جمع جور کنه. و واقعا اسم اسحاق قویدل عزیز اومد روی شاد باشه، سنگین وزن فوق‌العاده کشورمون. الان آقا سنگین وزن آماتوری کسی رو میشناسیم؟ بچه‌های تیم ملی، کسایی که دارن مسابقه میدن؟ واقعیتشو بخواین اخیراً اگه بخوام صحبت کنم در مورد همین آقای جابری، من دیدم که با هم صحبت کردیم، فیلمشون دیدم، ایشون جزء دیگه بهتریناست در حال حاضر. مثلا شناخت دیگه راجع بچهای دیگه، نمیدونم کیانوش خرمی پور، قدیریان، مهران رئیسی، مرتضی محمودی، نظرتون راجع به این بچه‌ها؟ همشون رو نمیشناسم، یعنی از نزدیک زیاد ندیدمشون. مثلا خب آقای خرمی پور هم در یک مقطعی خوب بودن، بعدش دیگه کیفیت بدنشون کم شد، ولی خوب بود در یک مقطعی. ولی الان در حال حاضر بخوام صحبت کنیم، مهدی جابری. بله آقای جابری که واقعا بدنشون من دیدم خوب بود، یعنی دفینیشن خوبی داشت، در مجموع اوورال خوب بود. و شما مس المپیا بودیم، ما از هادی چوپان پرسیدیم، از وحید باطبه عزیزم بپرسیم. فیزیک کلاسیکی کشورمون جز 10 تا اومد، 9م شدش توی مس المپیا. ببینید آقا وحید بدن خیلی خوبی داره، آناتومی خوبی هم داره، ولی عضلاتش ریزه. هنوز کنار این بچه‌هایی که بخواد بیاد تو تاپ 5 بیسته، هنوز کنار اونا سایز کمی داره. ولی مثلا تفکیک عضلات پشتش خیلی بالاست. به خودش هم گفتم تفکیک پشتش خیلی بالاست، خیلی خوبه، آینده خوبی داره، به شرط اینکه بتونین یه مقدار چگالی عضلانیشو بیشتر کنه، حجم بیشتری بگیره که کنار اونا دیده بشه، چون الان دیده نمیشه. توی دسته‌ای هستش که اونا خودشونو بیشتر نشون میدن. برای همین ولی در بعضی از عضلاتش خیلی عالی، در سطح 5 نفر اول هست. بامستد چطور استاد؟ این که میگن آقا نمیتونن ببرنش، یعنی اصلا اینطوری نیست. من شنیدم یه سری این حرفا رو اصلا قبول ندارم. این که آقا تا موقعی که دلش بخواد بیاد قهرمان میشه، اصلا اینطوری نیست. من فکر میکنم دیگه امسال نتونه حتی بیاد
واقعا به راحتی مسابقه بده. من ایشون رو از نزدیک دیدم، یه بدن بسیار بسیار معمولی داره، بسیار بسیار معمولی. 8 تا قهرمانی. بله، ولی دیگه بالاخره یه چیزایی دست به دست هم میده، یه نفر قهرمان میشه. همین چی این فقط صحبت که آقا بیا تو سنگین وزن جزء 5 تاست، جزء 3 سنگین وزن چی؟ سنگین وزن بیلدینگ. یه تبلیغاتی ازش میشه آقا بامستد بیا تو سنگین وزن بیلدینگ هم جزء 3 تاست. اولش جزء که 5 ایشون تاست. اصلا این معیارا رو بدنش نداره که بخواد بیاد بادی بیلدر باشه، توی بادی بیلدینگ ها شرکت اصلا همچین چیزی نیستش. من قبول ندارم. همین الانم با هر کی خواستی میبنده، با هر چی خواستی، اصلا همچین چیزی نیستش. ایشون بدنش یه آناتومی ظریفی داره که برای همینی که الان هست خوبه. اصلا نمیتونه پاهاش، بدنش اون حجمای بادی بیلدرها رو بگیره. اصلا تو در همین این سطح. فیزیک کلاسیک میگین در امسال شاید همین نتونه در قهرمان همین شه. ایشون هم فکر میکنم امسال یا سال دیگه آخرین سالش باشه. رقبا دارن میان بالا، بدنهای تازه تر، سرحالتر، بدنش خسته است. من وقتی که گرم میکرد بدنش رو دیدمش، بدنش خیلی خسته است، اصلا کشش نداره دیگه و فکر نمی کنم 1-2 سال دیگه بیشتر بتونه و بمونه. اون بدنی که مثلا شما ببینید میگی واو چقدر خوبه این ببینید یه چیزی لامصب. بهتون بگم، اون استیج خیلی نورپردازی خوبی داره. هر کی میره رو اون استیج وای میسه یه چیز دیگه دیده میشه. واقعا واقعیت این نیست اصلا. یعنی ما امید داشته باشیم یه روزی ایرانی بتونه بامستد رو ببره. اصلا دور از دسترس نیست. همینطور که هیچ کس امید نداشت که یه روز ما تو رویاهامون بچه‌هامون بیان قهرمان اول مصر المپیا بشن که آقای چوپان شد. چرا که نه؟ به خدا بدنهای بهتر از اینا داریم. بچه‌ها قدر خودشون رو نمیدونن و تمرین نمیکنن، درست تکنیکی کار نمیکنن. اگر بیان واقعا تکنیکی کار کنن، اصولی کار کنن، وقت بذارن، بتونن دیده بشن، نمیتونن بچه‌های ما برن اونور. شما من اصلا همین رایان که الان مسابقه میده بیا تو ایران مسابقه بده، مقام خوب نمیگیره. رایان تری فیزیک بله. قهرمانه. اصلا من قبول ندارم. به خدا سالی که امسال که اول شد، همین پارسال که اول شد، من خندم گرفته بود. تو ایران مقام نمیگیرن اینا میرن رو اون استیج دیده میشن. ما تو ایران خیلی بدنهای بهتر داریم، ولی همینی که نمیتونن برن اینا. آقا بدنی بوده ببینیم مثلا بگی عجب عکسی، عجب بدنی، عجب فیلمی، این کاش بره مستر المپیا. چیزی مثلا تو مد نظرتون هست؟ توی بچهای خودمون. آره بچه ایرانی. واقعیت چه بخوایم نه به اون صورت، چون زیاد تو سوشال مدیا نیستم میدونین، ولی داریم، میدونم که داریم. مثلا خب خود اسحاق خدا بیامرز خیلی خوب بود واقعا. اگر این بدن درست جمع شد، یا بیت الله، خب رفتم اینا اگه درست برنامه‌ریزی میشد اینا قهرمان مصر المپیا بودن. بیت الله یعنی نظر علی تبریزی بیت تو الله 3 نفر عباسپور میومد، میتونست قهرمان مصر تو 3 المپیا نفر بشه. مصر المپیا میومد. سنگین وزن یا 212 پوند؟ نه تو سنگین وزن، چون بدنش با اینکه قد کوتاهی داشت، مثلا محمد بنظیر یادتونه؟ من آره. که زیاد نه. البته خب تو بله بله. اینا همه قدشون اندازه بیت الله بود. اینا می اومدن توی مصر المپیا، می اومدن وای میسادن، اول میشدن. توی 212 پوند حتما اول میشد بیت الله، حتما اول میشد. این صحبت که آقا علی تبریزی با بیت الله عباسپور خوب نبود، بیت الله عباسپور گفت من اولین فردی بودم تو ایرانیا رفتم مستر المپیا، بعد اونور علی تبریزی گفت من جواز گرفتم خودم نرفتم. این صحبت ها حقیقت داره یا کذب آقا؟ ببینیم هیچ وقت بیت الله نگفته من اولین نفری بودم. اگه گفته شاید من نشنیدم اصلا، و منم نگفتم اولین کسی بودم که پروکارتمو گرفتم، چون آقا یزدانی اولین پروکارت گرفت، ولی من سال 2006 پروکارتمو گرفتم. جوازم گرفتیم برای مستر المپیا یا؟ بله اون موقع کسی که اوورال میشد مستقیم میرفت مستر المپیا. چرا؟ چون اصلا مسابقه ای نبود اونقدر سطحی که برای همین که اوله صحبتمون با هم گفتیم. بله. سطح مسابقات جهانی اینقدر سنگین بود، اوورالش مستقیم میرفت مستر المپیا. بعد اینجوری بودش. برای همین منم مستقیما جواز حضور در مستر المپیا رو سال 2006 گرفتم. و این اختلافه با بیت الله عباسپور خدا رحمتشون کنه. نه من اختلافی نداشتم. از اونجا یک سری از آقایون، کسانی که اطراف ما بودن، اونا این حرفا رو زدن، ولی به شخص من خودم هیچ اختلافی با آقا بیت الله نداشتم، خدا رحمتش کنه. خودش هم با من اختلافی نداشت، ولی تحت تاثیر حرفا شاید قرار میگرفت. از زمانی که ما رفتیم اوورالی، از زمانی که ما رفتیم اوورالی بحرین که شما بهش اشاره کردین،
خب اونجا خیلی میگفتن بیت الله اووراله، ولی اصلا اوورالی اول دوم سوم که نداره دیگه. مثلا میگفتن علی اوورالی اول شده، بیت الله با اوورالی دوم شده. بعد اینجوری اختلاف مقایسه میکردن. ولی خودتون دوتا اصلا نه، من اصلا در همون مسابقه خدا شاهده بیت الله یادم نمیره با یک پلوپز دستش بود، مثلا اومد دم در اتاق ما پلوپز، گفتم این چی؟ گفت من امیدو با خودم برنجم و با پلوپز میذارم خودم میخورم. اومد که من بدنشو ببینم، از من اومد گفت میخوام یه نظر نهایی تو به من بدی. بدنشو دیدم، گفتم تو دست خودت اولی. گفتم بدون برو برگرد تو دست خودت اولی. اصلا اینطوری نبود بنده خدا. بعد از اون مسابقه، یعنی ایشون اینقدر به من لطف داشت، نمیگم منو حالا قبول داشت اینو، من ادعایی ندارم، اومد از من این سوالو پرسید. مسابقات بحرین اومد دم اتاقمون، ولی بعد از اون مسابقه که ما وایستادیم اوورالی من اوورال شدم دیگه، از اون به بعد اینقدر تحریکش کردن و اینقدر حرف و حدیث درست کردن که این مسائل اومد بالا. ولی به شخصه یا یک رأیگیری بود به نام آره شنیدم تو یه سایتی بدنساز قرن ایران شما بیت الله عباسپور اومدیم میزن، بعد بالا. میگن نتیجه رو دستکاری کردن. آره مثلا اونجا هم باز این اختلافات شروع شد که مثلا من اونجا انتخاب شدم. واسه تو بیمارستان مرحوم بیت الله عباسپور میگن شما رفتین کنارشون و من از بعضی از نزدیکا پرسیدم، میگفتن خلوتم کردم با هم، بودن آقای تبریزی و بیت الله با هم صحبت میکردن. از اون لحظه ها صحبت هایی که رد و بدل شد روح شاد واقعا. دو تا از عزیزامون کردیم، سه تا، یکی بیت الله، یکی مرحوم یزدان، بله آقا بیت الله و اسحاق و خدا رحمتشون کنه. ببینید بله من وظیفه خودم بود که برم بالاخره، و در اون مقطع ما یه ورزشکار مطرح داشتیم که آقای عباسپور بود، بعد بهش میرفتم سر میزدم، رفتم حالش رو پرسیدم، دیدمش. و یه روز که ملاقات عمومی بود رفتم، در یک مقطعیم که حالشون خیلی بدتر شد دیگه، که توی آیسیو بستری بود دیگه، به صورت خصوصی رفتم، فقط من و ایشون بودیم تو اتاق، ولی خب بیهوش بود دیگه. رفتم یکم رو سرش وایسادم، خیلی متأثر شدم، حالم براش بد شد واقعا، حقش این نبود واقعا. و دیگه رفتم بله بهشون سر زدم، با خانواده‌شون در تماس بودم، پدرش، مادرش، همسرش، آقا نیما، و میرفتم میومدم. برادرانش در مراسمش حضور داشتم، وظیفه خودم بوده که صحبتی بود تو اون روز بیماری به شما بگن؟ حالا نه صحبتی نکردیم با خودش، ولی خیلی رویش بالا بود واقعا. در همون مراحلی که خیلی دست و پنجه نرم میکرد و بدترین شرایط داشت که من دیدم، خیلی واقعا من خودم خیلی جا خوردم، ولی هنوز امید داشت. میگه بیام بیرون، میخوام برم مسابقه، اینجوری بدنم آماده کنم. یعنی رو تخت بود، در بدترین شرایط رویه داشت، از مسابقه دادن صحبت میکرد که میخوام اومدم برم این کارو بکنم، اینجوری کنم، اینطوری باشه اینا. خیلی رویه خوبی داشت، خدا بیامرز، ولی تا آخرین لحظه هم جنگید، کم نیاورد، رویش واقعا خوب بود. و اینکه من حتی تلاش خودم رو کردم، یکی از دوستان شنیدم اخوی آقا بیت الله، آقا قاسم عباسپور گفتن آقای تبریزی حتی یه پزشک هم معرفی کردن. بله من کسی رو از آلمان، یکی از بهترین متخصصین اومد ایران بود که در اون مقطع آوردمش، ایشونو آوردم در همون بیمارستان ویزیتش کرد که گفت بعد ببریمش آلمان، که دیگه پزشکای خود جراح خود بیت الله اجازه نداد، که گفت بیارینش آلمان من عملش کنم، ولی خب اجازه ندادن دیگه، دیر شده. به منم گفت دیر شده، گفت جراحی صورت گرفته که نباید انجام میشد، ولی خب دیگه دیر شده بود متاسفانه. حیف باشه، رویشون شاد باشه واقعا. چه دستگولای پر کشیدن و این دنیای بیارزش رو گذاشتن حالا برای ما دیگه، چی بگم. استاد انتقادات شما همیشه فدراسیون هست، من این بخش رو گذاشتم آخر ویدیو، این قسمت برای کسایی که حالا شاید دوست نداشته باشن خیلی بخوایم ما راجع به مسئولین و اینا صحبت کنیم، اما راجع به انتقاداتتون به فدراسیون بگین. شما خیلی صریح انتقاد میکنین، به نظرتون چه اتفاقی باید بیفته که فدراسیون درست شه؟ اینو خواهشم اینه کوتاه بگین که چند تا شاخ و برگ زیاد داره این سوالاتم. ببینید متاسفانه خب ساختار انتخابات طوری هستش که اجازه میدن هر کسی از هر
ورزشی، حالا هر ورزش که نکاش ورزشی باشه. خوش ورزش باشه. افرادی که میان شرکت میکنن از حالا هر جایی سیاسی باشن، نمیدونم هر کاری انجام میدن میان کاندیدا میشن، هر مدیریتی تجربه دارن، هر جای مدیر باشن میتونن بیان در ورزش مدیر بشن، در صورتی که اصلا این صحیح نیستش. چون در این مقطعی که حالا یه سری از ورزشکارا رفتن شورای شهر که دوره بعد اومدن شرکت کنن، تمام سیاسیون صداشون در اومد، تمام به قول معروف بلاگرها، نمیدونم خبرنگارا، منتقدین، همه صداشون در اومد که آقا اینو ورزشکارا شما رو چه به شورای شهر که یه کار خدماتیه، چرا نمیدونم چرا به ورزش، چه به مجلس، شما برین به ورزشتون بپردازین. ولی ما نمیدونیم که با توجه به اینکه این ورزش، با اینکه این همه رسانه روش هست، این همه حرف برای گفتن است، وقتی که میخوان ازشون استفاده کنن برای کار تبلیغاتی، برای مشارکت ها ازشون استفاده میشه، این همه حرف دارن برای گفتن، ولی ما نمیتونیم حرفی رو بزنیم که بابا یه نفر رو بیارین، یه برنامه ریزی بکنید، یک به قول معروف تدبیری بکنید که قوانین رو تغییراتی بدین که فقط خود ورزشکارا بتونن شرکت کنن، کسانی که دستی در ورزش دارن بتونن توی مجامع انتخابات فدراسیون ها شرکت کنن. متاسفانه اینجوری نیست دیگه. الان داریم ما تو ورزش بدنسازی کسی که بگیم آقا این آقا خوبه برای این ریاست فدراسیون؟ من اگر که بخوایم اولین نفری که بخوایم که در نظر بگیریم در دوره گذشته آقای یزدان بود که بهترین بود که اجازه ندادن. الانم آقای محسن یزدانی خیلی گزینه خوبیه برای این کار، اصلا بعد انتخابات نباشه، ایشونو ازش خواهش کنم بیارن بذارنش به عنوان رئیس فدراسیون. آقای خسرو محمدی در سطح حالا ایشون بالاخره ملی بوده افتخاراتش، ولی آقای محسن یزدانی که افتخارات فراملی داره، بین‌المللی داره، جهانی داره، تحصیلات داره، بعد تجربه کار داره، مدیر خوبیه، زبان بلده. الان انتقاداتتون با آقای نصیرزاده چیه در حال حاضر؟ ببینید آقای نصیرزاده حالا درسته که خودشون بالاخره ورزشی نبودن، اومدن تو مجمع رأی آوردن، قابل احترام، اما برای احترام به این ورزش و این ورزشکارا حداقل نایب رئیس و دبیر رو از بچهای خود ورزشکار میذاشتین دیگه. در یک مقطعی هم آقای محمد نصیری بود، حالا گفتن آقای وزیر گفته برش دار، خب اشتباه کردن، برای چه آقای وزیر بخواد دخالت کنه؟ هم رئیس کمیته فنی محمد نصیری که الان رئیس کمیته فنی هستن، حالا چه آقای محمد نصیری نه با هم مشکل پیدا میکنن ورزشی‌ها. الان همین آقای نصیری و آقای سلطانی تو لایو ما اصلا خیلی سفت و سخت ایشون میگه آقا کمیته فنی چرا این کارو کرده، کمیته فنی هم میگه آقا ایشون فکر کرده اینجا هم کشتیه. نه خب ببینید ورزشی‌ها موقع با هم خوب تا نمیکنن یه جوری. ببینید ما باید اول از همه سلسله مراتب رعایت بشه. وقتی که یه چارت تشکیلاتی ما داریم، طبق سلسله مراتب همه باید احترام بذارن به مافوق خودشون. حالا رئیس فدراسیون هر کس هست، بالاخره نایب رئیس، دبیر، بعد میاد رؤسای کمیته ها، اینا همه بعد طبق چارت باید جوابگو باشن و دیگران هم سلسله مراتب رعایت کنن و بر اساس سلسله مراتب پاسخگو باشن. الان رئیس کمیسیون مربیان فدراسیون شما میشناسین؟ نه اصلا ورزشی بعید میدونم باشن. نه. رئیس کمیته داوران، رئیس کمیسیون داوران نمیشناسمشون. یعنی تنها ورزشی نه فدراسیون نه یه که جورای آقای ببینید سلطانی اسمشون رو شنیدم، رزومه‌شون رو نمیدونیم، براشون هم کاملا احترام قائلم، اونا هم برای من خیلی احترام قائلم، ولی ورزشی نیستن دیگه، اینو که نمیتونیم کتمان کنیم دیگه. ورزشی نیستن. ما میگیم بچه‌ها باید ورزشی باشن، یعنی از حالا آقای رس، آقای نصیرزاده هستن ولی بیان دیگه بقیه رو ورزشی بچینن دیگه. چرا همه بعد از دانشگاه بیان؟ ولی میخواین فقط تدریس کنین، خب برین یه دانشگاه بزنین. اینقدر علاقه‌مند به تدریس هستین، یه دانشگاه برین. دانشگاه کمک خرج فدراسیونه یه جورایی بحث آموزش و تدریس و نه فدراسیون خرجی نداره. نه کمک خرج که میگم یعنی خیلی شیرینه براشون بحث آموزش. الان بحث فقط درآمدزایی شده دیگه. الان فقط بحث درآمدزاییه که این کلاس‌های متعدد بی محتوا داره همینطور برگزار میشه و هیچ کدومش هم هیچ قبولش ندارن. مثلا من یه انتقاد بزرگی که دارم، هیچ کس هم پاسخ نمیده. مگه نباید توی مربیگری اول درجه 3 2 1 بین‌المللی باشه، درسته؟ بعد اینطوری باشه دیگه. مگه میشه کسی که درجه 3 2 1 رو نگرفته بره
مدرک بین المللی بگیره. چجوری میشه به IFB میاد مدارک بین المللی به کسی که اصلا درجه 3 2 1 رو نگذرونده بهشون بین رافائل المللی؟ چرا این کارو میکنه؟ چون میدونم همش- رابطتون هم با هم نزدیکه، خب، یعنی اونا هم خیلی فدراسیونشون قبولتون هزینه داره. هایی داره. خب ولی ما باید داخل یک کاری بکنیم. نه، ما مشکلات داخلی خودمون رو باید حلش کنیم. این کار خیانته که پول ورزشکارا و بچه‌های ما که با این شرایط اقتصادی با این وضعیت داره در میاد، ما بیایم یورو کنیم از کشور خارج کنیم. الان شما کماکان اعتقاد داریم به ادامه کار با IFBB؟ ببینید IFBB تنها فدراسیونه که کمیته ملی المپیک تاییدش میکنه. خب البته اختلافاتی هست، مسائلی هست که داره بررسی میشه. مثلا فدراسیون آقای پولشوان داره روش کار میشه. چرا؟ چون اونا تست دوپینگ دارن و اونا بیشتر پافشاری میکنن روی ورزش سالم، چیزی که داره گفته میشه ها، نمیگم نظر خودمو. ولی مثلا فدراسیون IFBB دیگه تست دوپینگ نداره. زمان ما داشت، الان میگن نداره. شما نظرتون اینه ما IFBB رو ادامه بدیم یا نه بایکوتش کنیم بریم سمت MPC؟ خب تا زمانی که کمیته ملی المپیک باید تعیین کنه هر ورزش، هر فدراسیونی رو که کمیته ملی المپیک تایید کنه، ما باید با اون کار کنیم. الان کمیته ملی المپیک ما فدراسیون رو مجاب کرده که با IFBB کار کنیم، ولی یه سری از فدراسیون‌های دیگه در آسیا دارن کمیته‌های ملی المپیک رو مجاب کردن که با آقای پولشوا کار کنن. نظرها متفاوته. میدونید اونها یه سری اسناد و مدارکی دارن که برای منم فرستادن که ما ورزش سالم رو داریم دنبال میکنیم و ترغیب میکنیم ورزشکاران رو با تستای دوپینگی که میگیریم با این برنامه ورزش سالم باشه. میگن مثلا IFBB اومده همین که یه کمیته حرفه‌ای رو گذاشته، الیت پرو رو گذاشته، یعنی اینکه منافات داره با روح ورزش سالم. چون کسی که میخواد پرو بشه باید دارو استفاده کنه. راجع به خودتون یه صحبتای ضد نقیضی هست، مثلا میگن آقای تبریزی کبدشو پیوند زده. بله. این صحبت خیلی درسته؟ شنیدیم از این مسائل. غلطه؟ اصلا از کجا در اومد؟ ببینید در یک مقطعی من ورزش رو یهو گذاشتم کنار. خب سال 2010 بود، زمانی که تصمیم داشتم مسابقات حرفه‌ای برم شرکت کنم ادامه بدم. آقای رافائل منو منصرف کرد و از من خواست این کارو نکن، به دلیل گفت اگه تو بخوای بریم حرفه‌ای یا مستر المپیا باید داروهای به هر حال برای اون سطح استفاده کنی، در اون سطح تلاش کنی و عوارض خاص خودش رو داره. من به عنوان یک دوست از تو میخوام این کارو نکنیم. که این حرفو به من زد سال 2010 بعد از مسابقات مستر المپیا. ما جلو نشسته بودیم، تموم که شد، به اتفاق من و خانواده ایشون و خانواده من رفتیم و دوستان من رفتیم اتاق آقای رافائل. اونجا من مطرح کردم که من میخوام پروکارتمو که دارم دیگه نمیخوام آماتوری شرکت کنم، من میخوام برم مستر المپیا. چون ایشون باید موافقت میکرد. موافقت من رو بدید که من، چون الان توی IFBB و مستر المپیا یکی بودن دیگه اون موقع، که منو معرفی کنی که برم مستر المپیا. ایشون گفت من ازت میخوام که این کارو نکنی، اگه تو بخوای من الان نامتو میزنم بری، چون تو میتونی مستقیم بیا شرکت کنی با دلیل اون پروکارتم. ولی من ازت خواهش میکنم این کارو نکن، چون ممکنه که اتفاقاتی برات بیفته. چند تا ورزشکار حرفه‌ای هم برای من اسم بردن، گفتن فلانی و فلانی و فلانی رو ببین، اگه بری ممکنه به اون مسئله دچار بشی. و واقعیتشو بخوایم من همونجا منصرف شدم. خیلی هم عالی. ما ازتون میخوایم که بفهم بحث کبد رو بگین، میخوام تفره بله. تفره رفتش. من در اون مقطع دیگه تصمیم گرفتم بیشتر به ورزش، به مسائل خانوادگی بپردازم، برای بچه دار شدن و تحصیل و اینا. در یک مقطعی خیلی خودم رو از ورزش دور کردم. شاید مثلا 1 سالی بود. تو اون مقطع خیلی بدنم ریخت، چون بعد پاکسازی میکردم، بعد کاری میکردم که بتونم یه زندگی عادی رو دیگه. گفتم به آقای رافائل هم گفتم دیگه پس من آماتورم شرکت نمیکنم. ایشون گفت اشکال نداره، برو به زندگیت برس. منم تصمیم گرفتم دیگه جنبه‌های دیگه زندگیمو درست کنم. برای همین بدنم دچار یک افت خیلی مشهود به لحاظ عضلانی و جسمی شدم و در یک مقطعی هم ایران نبودم. همه گفتن که علی تبریزی رفته امریکا، چون وقتی که اومدم خیلی لاغر شده بودم. رفته دچار بیماری کبد و کلیه شده، رفته کبدش رو با کلیهش رو پیوند کرده
خب کسی که پیوند کبد کلیه بکنه دیگه نمیتونه ورزش کنه، نمیتونه بدنش رو آماده کنه. کسی که پیوند کلیه میکنه حتی تو راه رفتنش باید مراقب باشه، از یک پله نمیتونه بپره روی پله دیگه است دیگه، که چون ممکنه اون اتفاقی براش بیفته. من هر کس دوست داشت هر جور که خواست بیاد با هم دیگه ورزش کنیم، بیان لخ بشن منو چک کنن، نمیدونم بریم استخر، بریم سونا، بریم باشگاه، ببینن که ما بریم آفتاب بگیریم، بریم از سر خستن، ببینن که هیچ اتفاقی نیفتاده، من این جراحی رو انجام ندادم. آقا خیلی ممنونم، یعنی واقعا ما شما کیف کردیم کنار شما، اصلا نفهمیدیم چطور زمان گذشت. تولدتون هم هست، تیر ماهی هم هستین، امیدواریم که 120 ساعتون بالا سر ما این ورزش و خانواده باشه. صحبتی اگه هست به عنوان صحبت پایانی، تریبون ما در اختیار شماست. خیلی خوشحالم که در این برنامه شرکت کردم که با دوستان بیشتری آشنا بشیم و صحبت کنیم. امیدوارم که جامعه ورزش بدنسازی، اون عزیزانی که واقعا دستن در کارن، میتونن کارایی بکنن نمیکنن، به خودشون بیان کاری بکنن، به یک اجماعی برسن و یک همدلی، نه این همدلیه که میشینن با هم صحبت میکنن بعد با 2 تا تلفن همش از هم میپاشه، اینا نه، به نتیجه جمع‌بندی برسن که بتونن واقعا پای کار باشن تا برای دوره بعدی فدراسیون بدنسازی و پرورش اندام یه نفر رو از خود همین رشته انتخاب کنن و معرفی کنن، پای کارم وایستن که وزارت خونه هم حمایتش کنه، اون شخص بشه رئیس فدراسیون بدنسازی و پرورش اندام کشورمون، مثل سایر رشته ها، مثل بوکس، مثل جودو، مثل کشتی، مثل دو میدانی، تکواندو. ما هیچی کم نداریم، شاید در از خیلی از فدراسیون هم جلوتر باشیم، بهتر باشیم و توانمندتر. امیدوارم روزی این ورزش به جایگاه واقعی خودش برسه و خود بچه این ورزش بتونن مدیریتش کنن. منهای خود من که این حرفا رو میزنم که اصلا نگاهی به خودم ندارم، هدف اینه که کسانی بیان که وقتشو دارن، تجربهشو دارن، علمشو دارن، توانمندیشو دارن. من واقعا خودم هم اینو گفتم که اصلا هیچ نگاهی به خودم ندارم، چون اصلا وقتشو ندارم و دنبالی نیستم که بگم اگه این حرفا رو میزنن علی تبریزی حتما خودش میخواد یه کاری بکنه. اینو فاکتور بگیرین، از ذهنتون هم بیرونش کنین، اصلا چنین چیزی نیست. بگردین دنبال یکی از این عزیزانی که واقعا میتونه وقت بذاره، حمایتش کنین، بیارینش بالا، به فدراسیون ورزش برید، ببخشید وزارت ورزش برید، مراجعه کنید، انشالله در کابینه جدید بتونیم یه کاری بکنیم که این ورزش رو خودمون مدیریتش کنیم. متشکرم. دم شما گرم، ممنونیم. متشکرم. ممنون.